از ازدواج سفید چی میدونین؟ به نظرتون خوبه یا بده؟ بریم ببینیم مردم چی میگن. میشه نظرتون رو در مورد ازدواج سفید با ما بگین؟ ازدواج سفید با توجه به شرایط الان جامعه من فکر میکنم درسته، حالا طبق قوانین جامعه ما نیست، ولی کارآمدتر نسبت به ازدواجایی که بخواد الان با این شرایط اقتصادی جامعه بخواد پیش بره. از چه نظری موضوع رو میگین؟ کاملا توضیح میشه بدین؟ از نظر هزینه ها دیگه، یک چیز دو طرفه و اینکه الان هر کسی نمیتونه کیس ازدواجش رو پیدا کنه با توجه به مسائل جامعه. میتونن راحت با هم زیر یک سقف زندگی کنن، نظرات مختلفی دارن. حالا اگه چنانچه اون ارتباطشون به نظر من قوی تر شد میتونن رسمیش کنن اگه نیاز دارن به اون رسمیدن. و اینا که به نظر من اینی که بخوان ثبت کنن همش یک حالت یک کاغذیه. خیلی ها هستن همون حالت ازدواج سفید رو دارن، زندگیشون هم موفق ادامه پیدا میکنه. اگه از نزدیکانتون این انتخاب انجام بدن شما نظرتون چیه در موردش؟ من حمایتش میکنم. ازدواج سفید تا حدودی میشه گفت موافقم، تا حدودی میشه گفت موافق نیستم. یک از این که موافقم به هر حال دوران ریلیشنشیپشون خیلی فراتر از اون چیزیه که در حد تصورشون داشتن و خب عرضم به حضورتون که خیلی اینجوری بهتره. یک دونه خونه با هم دیگه رهن میکنن، کرایه نصف میشه، مخارج زندگی نصف میشه و خب وقتی طرفین دارن با هم دیگه کار میکنن یک زندگی رو بسازن، مسلما اون ازدواج شاید به ازدواج رسمی هم تشکیل بشه و تبدیل به همون موضوع بشه و حتی شاید به تشکیل خانواده هم برسه. اما خب هر چیزی یک تایم خودشو داره. ازدواج یک مسئله شوخی نیست. بس مسئله اینه که شما میخوای یک عمر رو کنار یک نفر زندگی کنی و با تمام اخلاق خوبش، اخلاق بدش و هر چیزی که امکان داره از اون فرد بینی و برای همین از نظر من یک دوره ازدواج سفید خیلی خوبه. 2 سال 3 سال با هم دیگه این با اخلاقیات هم کاملا آشنا میشین، گیر و گورای هم دستمون میاد. خب خیلی بهتر احساس کنم این نوع ازدواج به جلو تا اینکه سریع سنتی بخواد باشه، ازدواج سنتی باشه، عقد سنتی باشه، یکو برن سر خونه زندگی خودشون و خب این امکان داره در طول زمانهای طولانی تا چند سال به مشکل بخورن. ولی اینکه خب یک مدت به عنوان پارتنر هم یا ریلیشنشیپ یا هر چیز دیگه زیر یک سقفی زندگی کردن، یک سری مسئولیت‌هایی رو به عهده گرفتن، خیلی از نظر من بهتره. بیشتر میتونن همدیگه در دراز مدت درک کنن تا اینی که همه چیز سنتی بشه. شما دیگه الان تو قرن 21یم دیگه، اینی که بخوایم سنتی خانواده برات پیدا کنن و اینا دیگه هم چیزی نیست و تو فقط مهم اینه که دلت باهاش باشه و جذبه‌شو داشته باشی که بگی آقا من کار میکنم درستش میکنم هر چقدر سخت باشه، اما برمی‌داری میگی من کار میکنم درستش میکنم، دوتایی با هم دیگه میسازیم یا هر چیز دیگه. خب نظرم من تجربهشو داشتم. حقیقت چند سال پیش ازدواج سفید داشتم، خیلی هم اوکی بود، ولی باید یه جورایی دو طرف پایبند باشن توش دیگه. ببین چون هیچ تعهد خاصی، تعهد عاطفی بیشتر، باید دو طرف پایبند باشن تو این مسئله، چون فشار خارجی هم نیست، نه قانونی هست نه چیزی. و یک مقدارم تو ایران سخته این قضیه دیگه، چون همه خونه گرفتنش هر جایی بهت خونه نمیدن، همه کار دارن به کار و اینکه خانواده هم یه مقداری باید تو این قضیه همکاری کنن. به نظرم مشکلی که خوردی رو میتونم بپرسم چی بوده؟ مشکلی که خوردیم از طرف خانواده خودم بوده، یکم مذهبی ترن و نتونستن کنار بیان با این قضیه، وگرنه مشکل خاصی نبود. اصلا موافق نیستم باش، به نظرم خوب نیست، چه توی ایران چه تو کشورهای دیگه. به خاطر اینکه آدما به نظر من همون ازدواج و همون چیزی که خونده میشه تو هر کشوری با هر رسم و ریسم خودشون یک چیزی رو بین دوتا آدم ایجاد میکنه، یه چیز انرژیک رو. به نظرم مثلا یونانیا ازدواج رو مقدس میدونن، یعنی این نیست که فقط تو کشور ما باشه، تو دین اسلام باشه. خیلی به ضرر زنه، خیلی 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 و حتی دوستی توی جامعه ما بیشتر به ضرر زنه. اگر به نظر من مردی بخواد ازدواج رو سفید کنه و متعهد باشه، خب چرا ازدواج معمولی رو نکنه؟ ازدواج سفید فکر میکنم وقتی ازدواج سفید باشه همه با قلباشون با همن.
به اجبار خانواده یا چیزی یا پول نیست. همه ازدواج برای خیلی از دوستای ما تو سن 40 سالگی هنوز تصمیم به ازدواج نگرفتن. میگه نمیارزه، به ارز ریسکش نمیارزه. ازدواج سفید ازدواجی با قلبت با طرفی یا اوکی، لحظه هم که دیگه قلبت باشه دیگه خداحافظ، چه خانم چه آقا فرق نمیکنه. ازدواج سنتی مردم رو تحت فشار زیاد میذارن. این نظر شخصی من، ازدواج سفید از ازدواج سفید خیلی بهتره. از تمام کسایی که متأهلن بازم اینو میگن. این نظر شخصی من. نزدیکان خودتون اگه این تصمیم رو بگیرن شما مشکلی نداره؟ به نظرم بهترین تصمیم زندگیشونه. به نظر من یه چیز بی‌معنیه از نظر من. وقتی آخه چیزی نیست که به درد بخوره، به نظر من چیز بیخودی. مشکلش رو میتونیم بگیم که چیه؟ خیلی مشکل داره وقتی شما میتونید با یک کسی که خیلی راحت‌تر میتونی بریزی سقف. حالا ازدواج سفید از خیلی از نظرات مشکلاتشونه که حالا به قول یارو گفتنی قید و بندی نداره. به نظرم مشکل خیلی داره از خیلی از نظر اگه نگاه کنید. از کلا باش موافق نیست. والا به نظر من خوبه، به خاطر اینکه انقدر الان طلاق زیاد شده و به نظر من تو ازدواج سفید دو نفر همدیگه رو میشناسن، یه مدت با هم زندگی میکنن و اگه اوکی باشن میتونن ازدواج کنن، میتونن بچه دار بشن. ولی تو ازدواجای سنتی ریسک خیلی بالاست. من به نظرم خوبه. میشه شما نظرتون بگم؟ خوبه. بابت همین مشکلات و داستان‌هایی که از نظر معیشت مردم و اقتصاد است، این بهترین گزینه است. خیلی راحت از هم دیگه جدا میشن، حس کشکشی ندارن، شمشیر هم نمیکشن، با عادت جدا میشن. خیلی هم خوبن، خوشن با هم.